حسین آریان، تحلیلگر مسائل نظامی و دفاعی از نیوکاسل با ماست. آقای آریان، مقام های نظامی ایران پذیرفتن که مشکل از اونها بوده، در این صورت هیئت کانادایی میخواد در چه زمینه تحقیق کنه؟ چی به دست میاره؟ حدس من اینه که میخوان اون چرا که مقام های ایرانی گفتن با توجه به سخنان سردار حاجی زاده که این واقعا یه خطایی بوده و اشتباه بوده و نارسایی‌ها رو تا حدی ذکر کرد، میخوان این رو بررسی بکنن ببینن که اصلا چی بوده و به برداشت خودشون برسن و یه مقدار راستازمایی بکنن اون چرا که مقام های ایرانی میگوین و همینطور در نهایت میخوان به هر حال دستی در خواندن جعبه سیاه داشته باشن که در کل بتونن به یک ارزیابی کلی برسن که علت حادثه چه بوده، اصلا چگونه این اتفاق افتاده، این فازایی که به هر حال طی شده دست به دست هم داده و به این حادثه انجامیده چه بوده، و بالاخره در سطح سیاسی اینکه بایستی یه جوری با ایران این رو حل بکنن که خوب حالا ایران میخواد چه خسارتهایی رو بپردازه و چه تمهیداتی رو قائل شده. این اقدام ها ممکن است که به وجهه آسمان ایران کمک بکنه. در حال حاضر بسیاری از پروازها مسیر خودشون رو به عبور از فضای غیر از فضای ایران تغییر دادند. به هیچ وجه کمک نمیکنه. با توجه به این حادثه، خب ما میدونیم به طور تقریبا روزانه حدود مثلا 1000 تا هواپیما از فضای عراق و ایران رد میشن و بیشتر اینها مسیر خودشون رو تغییر دادن با توجه به اینکه در جنوب خلیج فارس اون غیر قابل اجتنابه به خاطر اینکه خطوط هواپیمایی اتحاد و قطر و همینطور امارات مجبورند از اون ناحیه عبور بکنن، ولی به طور کلی هیچ کمکی به ایران نمیکنه از نظر امنیت پروازی با توجه به این اتفاق و اینکه واقعا یک ناهماهنگی‌هایی هست، به ویژه اینکه ایران در آماده باش بوده. این رو حاجی زاده تاکید کرد و گفت که این آماده باش کامل بوده. در چنین صورتی این واقعا جزء به حال روش جاری است که باعث این رو به فرودگاه‌های مربوطه اطلاع می‌دادند و ورودی‌ها و خروجی‌های پروازها رو برای مدتی حداقل قطع می‌کردند که این گونه حوادث پیش نیاد. اشاره کردید که خب غیر از خلیج فارس اگر تنشی در بگیره، آیا و بیشتر از این بشه که یک بار تا آستانش رفتیم، آسمان خلیج فارس امن میمونه؟ خب به هر حال آمریکایی‌ها و همینطور کشورهای جنوب خلیج فارس سعی خواهند کرد که امن بمونه، ولی در مجموع هر گونه تنشی که رخ بده مجبورند به هر حال مسیرهای پروازیشون رو تغییر بدن و این کلی مسئله ساز خواهد بود و گذشته از این برای خود شرکت‌هایی رو که شرکت های هواپیمایی، برای اینکه هر گونه تغییر مسیر باعث هزینه بیشتر خواهد شد و حتی هواپیماهایی که مثلا بسیار دور پرواز هستند ممکن است 12، 13 یا 14 ساعت در گذشته مستقیم پرواز میکردند از فضای ایران رد میشدند، حالا با تغییر مسیر و دور شدن این فاصله رو که باید طی بکنند، یا باید مسافران کمتری رو هم بکنند یا باید در یه جایی بشینن سوخگیری بکنن. از نظر اقتصادی این واقعا به صرفه نیست برای شرکت های هواپیمایی، برای خود ایران هم نیست، برای اینکه ترانزیت هوایی نداره، نمیتونه درآمدی از این مورد داشته باشه. از نظر سیاسی از هر جهت این به ضرر ایران خواهد بود. آقای آریان، اینها فضای یا حریم هوایی ایران رو نبسته بودن در زمانی که خودشون حمله موشکی کردند به عراق. حریم هوایی عراق هم بسته نبوده. آیا خطر این وجود داشت که ده‌ها موشکی که از غرب ایران به طرف عراق شلیک شده بود هواپیمایی رو هدف قرار بده؟ خوب این برای اون عملیات فکر نمی کنم که چنین شرایطی وجود داشته، ولی اینکه واقعا اینها داشتن این عملیات رو انجام میدادن
ببینید برای انجام این عملیات خوب این یه تعمیدات قائل شده بودن، دو سه روز قبلش این آمادگی رو داشتن، پرسنل آماده باش بودن، آماده باش استرس داره، آماده باش فشار داره به پرسنل، و همه اینها به هر حال دست به دست هم داد باعث این حادثه شد. در این حال یکی از نکات مهم اینه که این سامانه به خصوصی را که اینا در بیدگن گذاشته بودند، این قبلا جزء گنبد به حساب پدافند گنبدی تهران نبوده، این رو اضافه کرده بودن به اون محل، و این یه سامانه تورمیه که اون واقعا توانایی اونچنانی رو نداره در مقایسه مثلا با S300 یا سامانه های مثلا فرض بکنید 15 خرداد، و اینکه سیستمش واقعا کار میکرده یا نمیکرده، میتونسته دوست از دشمن رو تشخیص بده، و با توجه به پروازی داره که صورت گرفت از فرودگاه و هواپیما در حال برخواستن بود، سرعتش، کلی از این فاکتورها باید در نظر گرفته بشه، و این یک سامانه اونچنان پیشرفته نیست. همه اینا دست به دست هم داد، وقت کافی نبود و این اتفاق واقعا جانخراش به وجود اومد. در نهایت گفته شده که باید از این حادثه درس گرفته بشه. شما خودتون با مسائل نظامی ایران آشنا هستید، در سپاه پاسداران و نیروهای مسلح ایران چنین توانایی رو میبینید خودشون رو بازسازی بکنن، درس بگیرن، چنین اتفاقی نیفته؟ امیدوارم که واقعا اینجوری باشه، برای اینکه یکی از اون نکات برجسته این حادثه این است که واقعا یک هماهنگی نبوده. برای نمونه بایستی اون پدافند هوایی خاتم الانبیا که هماهنگ کننده در واقع فعالیت‌های پدافند هوایی ارتش، یعنی نیروی چهارم، نیروی پدافند ملی و اون یکانهای به حساب پدافند هوایی سپاه پاسدارانه، بایستی این فعالیت‌ها را هماهنگ می‌کرد، باید یک پارچه می‌کرد، نیست. برای نمونه ما می‌دونیم که مثلا در تهران این گنبد پدافند هوایی که در چارچوب در واقع منطقه هوایی شمال هست که تهران شاملشه، در تعدد اون سامانه‌های مختلفی که در تهران است، در جای جای تهران، و این سامانه‌های کوچک که برای پدافند هوایی نزدیکه، برای مثال بعضی از اینا رو سپاه اداره می‌کنه، بعضی ها رو ارتش اداره می‌کنه، بعضی ها رو هر دو اداره می‌کنن، در ضمن نیروی انتظامی یکی دو تا سامانه تا اونجایی که ما میدونیم برای خودش داره حفاظت از سیستمش، بعد یه سامانه دیگه کوچیک به هر حال قابل ملاحظه، اونقدرم البته کوچک نیست، این برای دفاع از به حساب اون مقر، اون مرکز، دفتر آیت الله خامنه‌ای است که مستقل عمل میکنه. همه اینا بایستی هماهنگ بشه، یه سیستم واقعا واحدی داشته باشه که بتونه اینها رو کنترل بکنه. اون چه که اتفاق افتاد نشون میده که این هماهنگی ها نیست، و برخلاف اون که میگن که ایران یک سیستم پدافند سراسری و جامع یک پارچه در سطح کشور داره، راه درازی دارن که تا به اونجا برسن. در حال حاضر به نظر میرسه که این یه ادعا باشه. آقای آریان، در نهایت به دلیل آنچه که بر سر این هواپیما اومد، یک موضوع کمتر دربارش حرف زده شد و اون حمله تلافی جویانه سپاه پاسداران به پایگاه عین الاسد بود. تصاویر اون منتشر شده، از نظر شما آنچه که در اونجا رخ داد تناسبی با ادعاهای سپاه پاسداران خصوصا از نظر فنی و نظامی داره؟ دو سه تا فاکتور رو باید در نظر گرفت. یکی این که اون یه تعدادی خوب از موشک‌ها عمل نکرد، این به هر حال جزء نقایص نشان دهنده به هر حال حساب ناتوانی سپاه پاسدارانه. اما نکته دیگری که به نظر من قابل ملاحظه است و این را برخی از کارشناسان خارجی هم تأیید کردن، اینی که این هدف‌ها رو اینا طوری تنظیم کرده بودن با توجه به ساعت حمله که خسارت اونچنانی از نظر پرسنلی وارد نشه.
و این رو کارشناسان خارجی در یکی دو جا که من خوندم تایید کردن، اون نقاطی رو که در داخل عین الاسد زدند اینها تقریبا دقیق بوده و این نشون میده که غیر از مثلا برای نمونه سیستم جی پی اس برای هدایت، از سیستم های دیگری مثلا دوربین های خاصی که بتونه قرینه بکنه اون هدف ها رو با اون چرا که در حساب هوش اون موشک وجود داره، اون سیستم دیگری هم بوده. اینا نشانه تا حدی از توانایی در واقع موشکی ایران هست، ضمن اینکه اون ضعف ها رو هم قبلا ذکر کردم. یعنی به اون جهت که بخوایم همه اینا کنار بزنیم بگیم هیچ گونه توانایی نداره و برخی ها که شنیدم این حرفا رو میزنن، به اون صورت نیست، باید صادقانه و بیطرفانه قضاوت کرد. ممنونم از حسین آریان، تحلیلگر مسائل نظامی و دفاعی از نیوکاسل با ما.